هر شب درست قبل از خواب مرد یک قدم به عقب برمی داشت. هیچ کس نمی دانست چرا، تا اینکه یک روز پسر کوچکش از او پرسید: پدر، تو از چی فرار می کنی؟ مرد جواب نداد، فقط لبخند تلخ زد و گفت: یک روز خودت می فهمی. مردی که هر روز یک قدم عقب می رفت. در گوشه ای از یک شهر قدیمی مردی به نام یونس زندگی می کرد. یونس مرد ثروتمند نبود. خانه اش کوچک بود، لباسهایش ساده بود و بیشتر روزها برای پیدا کردن کار از این کوچه به آن کوچه می رفت. اما یک عادت عجیبی داشت. هر شب وقتی همه می خوابیدند کنار در خانه می ایستاد. یک قدم به عقب بر می داشت، بعد وارد خانه می شد. این کار را سالها تکرار کرده بود. همسرش بارها از او پرسیده بود: یونس، چرا هر شب این کار را می کنی؟ اما او همیشه یک جواب داشت: برای اینکه فردا یادم نرود. همسرش نمی فهمید منظورش چیست. پسرش سامان هم چیزی نمی دانست، تا اینکه یک روز اتفاق افتاد که همه چیز را تغییر داد. آن روز یونس برای پیدا کردن کار به بازار رفته بود. چند ساعت گذشته بود، اما هیچ کس او را استخدام نکرد. وقتی خسته و ناامید به خانه برگشت، دید پسرش کنار در نشسته است. سامان با ناراحتی گفت: پدر، امروز معلم گفت اگر پول کتابم را نیاورم دیگر نمیتوانم در کلاس شرکت کنم. یونس چیزی نگفت. دستش را داخل جیبش کرد. فقط چند سکه داشت. آنقدر کم که حتی برای خرید یک وعده غذا کافی نبود. سامان سرش را پایین انداخت و گفت: اشکال ندارد پدر، من دیگر کتاب نمیخواهم. این جمله بیشتر از هر چیزی قلب یونس را شکست. آن شب وقتی همه خوابیدند، یونس طبق عادت همیشگی کنار در ایستاد. یک قدم به عقب رفت، اما این بار چشمانش پر از اشک شد. زیر لب گفت: خدایا، من دیگر نمیتوانم. صبح روز بعد یونس تصمیم گرفت آخرین کاری را که بلد بود انجام دهد. او سالها قبل نجاری یاد گرفته بود، اما به دلیل مشکلات زندگی آن را کنار گذاشته بود. به انبار قدیمی اش رفت. در را باز کرد. گرد و خاک همه جا را پوشانده بود. ابزارهای قدیمی هنوز آنجا بودند. یونس یک تکه چوب برداشت و شروع به کار کرد. تمام روز مشغول ساختن یک صندلی کوچک شد. شب که شد، صندلی را به بازار برد، اما کسی آن را نخرید. روز دوم هم همین اتفاق افتاد. روز سوم هم، روز چهارم هم، روز پنجم هم. هیچ کس چیزی نمی خرید. سامان هر روز منتظر بود پدرش با پول برگردد، اما یونس دست خالی به خانه می آمد. با این حال هر شب همان یک قدم را به عقب بر می داشت، تا اینکه در شب هفتم سامان جلوی پدرش را گرفت و گفت: پدر، دیگر نمی خواهم ساکت بمانم. یونس پرسید: چی می خواهی بگویی؟ سامان گفت: تو هر شب یک قدم عقب می روی، چرا؟ یونس برای چند لحظه سکوت کرد. بعد نشست و گفت: سالها پیش وقتی جوان بودم یک پیرمرد به من گفت اگر روز زندگی تو را به عقب راند، تو هم یک قدم به عقب برو، اما فقط برای اینکه راهی را که آمده‌ای ببینی. سامان پرسید: یعنی چی؟ یونس گفت: گاهی ما آنقدر به شکست امروز نگاه میکنیم که فراموش میکنیم تا امروز چقدر راه آمده ایم. سامان چیزی نگفت. یونس ادامه داد: من هر شب یک قدم عقب میروم تا به خودم یادآوری کنم که شکست امروز تمام زندگی من نیست. روزی بعد اتفاق عجیبی افتاد. وقتی یونس به بازار رفت، مرد ثروتمندی جلوی صندلی‌های چوبی او ایستاد. یکی از صندلی‌ها را برداشت. چند لحظه به آن نگاه کرد و پرسید: این را تو ساخته‌ای؟ یونس گفت: بله. مرد پرسید: چند می فروشی؟ یونس قیمت کمی گفت. مرد خندید و گفت: من برای این صندلی 10 برابر این قیمت می پردازم. یونس با تعجب پرسید: چرا؟
مرد جواب داد: چون پشت این صندلی اثر دست کسی است که هنوز تسلیم نشده. یونس باورش نمیشد. مرد ادامه داد: من صاحب یک کارگاه بزرگ هستم. مدت هاست دنبال نجاری میگردم که کارش را با عشق انجام دهد. آن روز یونس صاحب یک کار شد، نه به خاطر شانس، نه به خاطر اینکه ناگهان ثروتمند شد، بلکه به خاطر اینکه در سخت‌ترین روزهای زندگی کاری را که بلد بود دوباره شروع کرد. چند سال گذشت. یونس دیگر مرد فقیر بازار نبود. کارگاه بزرگ داشت. چندین نفر برای او کار می‌کردند. سامان هم بزرگ شده بود و در همان کارگاه کنار پدرش کار می‌کرد. اما یک عادت هنوز تغییر نکرده بود. هر شب قبل از خواب یونس کنار در می‌ایستاد و یک قدم به عقب برمی‌داشت. یک شب سامان که حالا مرد جوانی شده بود خندید و گفت: پدر. هنوز هم یونس لبخند زد. گفت: بله. سامان پرسید: هنوز هم از چیزی فرار می‌کنی؟ یونس سرش را تکان داد و گفت: نه پسرم. بعد به عقب نگاه کرد، به خانه، به کارگاه، به خانواده اش و گفت: حالا دیگر می‌دانم چرا آن پیرمرد به من گفت یک قدم عقب برو. سامان پرسید: چرا؟ یونس گفت: تا بفهمی گاهی چیزی که فکر می‌کنی شکست است فقط یک قدم از مسیر موفقیت فاصله دارد. سامان لبخند زد، اما یونس جمله دیگری گفت که هنوز فراموش نکرد: پسرم، وقتی زندگی تو را زمین زد لازم نیست همانجا بمانی. اگر نمیتوانی 2 قدم جلو بروی فقط یک قدم بردار، حتی اگر آن قدم رو به عقب باشد. شاید تو هم امروز در زندگیت جایی ایستاده‌ای که فکر میکنی همه چیز تمام شده. شاید تلاش کرده‌ای و نتیجه نگرفته‌ای. شاید چند بار شکست خورده‌ای. اما یادت باشد شکست پایان راه نیست. گاهی فقط فرصتی است تا برگردی، راهی را که آمده‌ای ببینی و دوباره از جای درست‌تر شروع کنی. اگر امروز نمیتوانی یک قدم بزرگ برداری، اشکالی ندارد. فقط یک قدم کوچک بردار، چون بسیاری از موفقیت‌های بزرگ از همان قدم کوچک شروع شده اند که هیچ کس آن را جدی نگرفته است. و شاید فردا همان روزی باشد که زندگیت را تغییر می‌دهد. اگر این داستان چیزی را در قلبت زنده کرد، آن را با کسی شریک شو که شاید امروز به یک قدم امید نیاز دارد. و اگر از قصه های درخشان خوشتان آمد، با یک لایک و دنبال کردن کانال همراه ما بمان. قصه های درخشان، جایی که هر قصه یک درس برای زندگی دارد.